مفاهیمی رو که در این ویدیو ارائه میدم برای خیلیا به عنوان کلید جادویی محسوب میشه. این مطالبی که امروز بهتون میگم نکاتی داره که میتونید برای رسیدن به قدرت‌های جادویی ازش استفاده کنید. در طول ویدیو به اون اشاره میکنم و در انتها یک تمرینی میدم که مربوط به چاکرای قلبه و این تمرین باعث میشه شما ارتباطتون رو با دنیای ناشناخته اسرار نزدیکتر کنید. همه چیز از یک بیگ بنگ شروع شد، از یک انفجار عظیم. در ابتدا یک قطره بود، یک ذره کوچکتر از اتم که حاوی انرژی و اطلاعات بود و آگاهی بود. این رو با قاطعیت میگم چون دانشمندان با قاطعیت به این نظر رسیدن که همه چیز از بیگ بنگ شروع شد. در بیگ بنگ انرژی لازم برای ساخت کل این کیهان، کل این کهکشان ها وجود داشت. در دل این انرژی اطلاعات و آگاهی های لازم برای ساخت این کیهان ضمیمه بود. ببینید تعامل ما با کیهان و طبیعت بر اساس انتقال انرژی صورت میگیره و تمام انرژی ها بلا استثناء حامل اطلاعات و آگاهی هستند. همین مانیتوری که روبروی شما قرار داره و دارید به اون نگاه میکنید میلیون ها بیت اطلاعاتی داره به شما انتقال میده. این چی هستش؟ این صرفاً انرژی نوری هست. اشعاعهای نوری هست که از مانیتور حرکت میکنه و به سلولهای شبکیه چشم شما میرسه و این اشعاعهای نورانی چیزی نیست جز انرژی نورانی. ببینید تمام نورهایی که از دنیای اطراف به شما میرسن و شما اونا رو میگیرید تماما حاوی اطلاعات هستن. نورهایی که از در و دیوار دارن به شما میرسن. اگر خوب نگاه کنید همه حامل پیکسل های اطلاعاتی هستن که نشون دهنده رنگ، نور، شدت نور و کیفیت های مختلفی است که نور داره. پس میبینید انرژی هایی که به ما میرسن تماما حامل آگاهی هستن. ببینید چقدر اطلاعات دور شما زیاده، چقدر آگاهی زیاده. جدا از نور بقیه صور انرژی مثل صوت یا صور دیگه هم حامل اطلاعات هستن. صوت هم صرفاً یک انرژیه، یک انرژیه که به صورت موج حرکت میکنه. این انرژی بین مولکولهای هوا حرکت میکنه و اطلاعات رو حمل میکنه و میرسونه به گوشهای ما یا بقیه حواس ما و بقیه حواس ما این اطلاعات رو میگیرن و به صورت پالس های الکتریکی برای مغز ارسال میکنن. پس هر چی که در اطراف ما وجود داره از انرژی و آگاهی ساخته شده. این دوتا دو روی یک سکه هستن، یعنی از هم جدا نیستن. ما هیچ اطلاعاتی نداریم که انرژی همراه اون نباشه و هیچ انرژی وجود نداره که اطلاعات همراه اون نباشه. هر انرژی که فکر کنید جدا از حواس پنجگانه ما میلیاردها طیف مختلف انرژی دیگه وجود داره که حامل اطلاعات هستن. اونایی که ما میشناسیم مثل اشعه ایکس، اشعه گاما، فرکانس های بسیار پایین تر از فرکانس های صوتی و بسیار بالاتر مثل فرکانس های رادیویی، همین امواج اینترنتی که در اطراف ما وجود دارن و میرسن به دستگاه گیرنده و دستگاه گیرنده اینها رو ریسیو میکنن و قابل فهم میکنن برای دستگاه ها. پس انرژی و آگاهی دو روی یک سکه هستن. این همون نکته طلاییه که باید بهش دقت کنید. یعنی در اطراف شما هر چیزی وجود داره حامل آگاهیه، حامل اطلاعاته. نه تنها انرژی های لطیف مثل صوت و نور، حتی انرژی های زمخت مثل مواد. هر ماده‌ای که باشه حامل آگاهی‌های خاص خودشه و بدن موجودات زنده ساخته شده که آگاهی‌ها رو از این انرژی‌ها کسب کنه. پس ببینید چقدر آگاهی دیگه در پس زمینه این دنیای اطراف ما وجود داره
که در شرایط طبیعی و عادی ما قابل درک نیست. باید در شرایط خاص ذهنی قرار بگیریم تا بتونیم این اطلاعات رو از این بک‌گراند، از این پس زمینه استخراج کنیم. همون کاری که یوگی های اصیل انجام میدن، همون کاری که شما هم قادرید انجام بدید. راز رسیدن به این آگاهی ها قرار گرفتن در معرض این آگاهی هاست. یعنی خودتون آماده کنید تا متوجه این آگاهی ها بشید. همونطوری که برای دریافت اطلاعات ساده نوری باید به اونها نگاه کنید. باید به اونها خیره بشید تا بتونید متوجه اون اطلاعات و آگاهی ها بشید. همونطور که خیلی ساده برای آگاهی های انرژی های ملموس برای ما اتفاق میفته. مثلا انرژی های نوری اطراف ما بسیار زیاده. فقط موقعی متوجه اینها میشیم که آگاهانه نگاهمون رو متوجه اون شی، اون انرژی، اون آگاهی کنیم. پس برای کسب آگاهی های فراحسی هم باید همین کارو کنیم. خودمون رو در معرض اون آگاهی ها قرار بدیم. بسیاری از امواج الکترومغناطیس وجود داره در اطراف ما که به هیچ عنوان عادت نکردیم بهشون توجه کنیم. همونطور که در یکی از ویدیوهای قبلی گفتم، دانشمندان در انتهای شبکیه چشم انسان پروتئین هایی رو کشف کردن که قادر امواج الکترومغناطیس رو حس کنه، کشف کنه. برای درک این امواج باید بهشون توجه کنیم، توجه آگاهانه. و اما ما الان در چاکرای قلب حضور داریم. من واقعا نمیدونم چرا اسم این چاکرا رو گذاشتن قلب. این چاکرا بسیار مهمتر از خود قلب، خود ارگان قلبمون هست. شاید اگر من بودم اسم این چاکرا رو میذاشتم چاکرای سینه. چون کار واقعی که این چاکرا میکنه ارتباط با پرانای خالصه. پرانای خالصی که انرژی هست و حامل آگاهی های خالص هست، آگاهی های کیهانی هست. ما این پرانا رو به وسیله تنفس خالص وارد وجود خودمون میکنیم. اطلاعاتی که همراه تنفس وارد بدن ما میشه در داخل بدن ما به دو قسمت تقسیم میشه. پرانا یا انرژیش گرفته میشه و به اعضا و جوارح ما داده میشه، ولی آگاهیش فراموش میشه. از آگاهیش ما صرف نظر میکنیم. همونطور که گفتم تمام چیزهای اطراف ما انرژی هستن و انرژی حامل اطلاعات و آگاهیه. همین هوایی که تنفس میکنیم مملو از آگاهیه، پر از آگاهی هایی که بسیاری از اونها کشف شدن و خیلی از اونها هنوز کشف نشدن. هر تنفسی که میکنید دو قسمت میشه. یه قسمت انرژیشه که جذب بدنمون میشه و یه قسمت آگاهیشه. در تمرین های چاکرای قلب ما روی دریافت این آگاهی ها کار میکنیم. همونطور که چاکرای قلب کیفیت حسش لمس روحیه. ارگان درکش پوسته، ارگان عملش دست. یعنی ما به وسیله تقویت چاکرای قلب میتونیم لمس‌های روحی رو درک کنیم. البته این به این معنا نیست که ما بتونیم لمس‌های مثلا جن رو حس کنیم. نه، اصلاً صحبت راجع به این چیزها نیست. وقتی میگیم لمس‌های روحی یعنی کسی از راه دور داره به ما فکر میکنه، در ذهنش داره ما رو نوازش میکنه. این نوازش ها رو شما میتونید حس کنید، درک کنید، یا خودتون میتونید همین کار رو انجام بدید. در وجودتون، در ذهنتون به شخصی فکر کنید، اون شخص رو احساس کنید و اون شخص رو نوازش کنید. این لمس های روحی انتقال پیدا میکنه. در اطراف ما پر است از انرژی های روحی، هم مربوط به کالبد های ذهنی افرادی که میشناسیم و هم کالبد های ذهنی که نمیدونیم چی هست، مال چه موجوداتیه. البته این موجودات مطمئناً جن، شیطان، ابلیس و اینجور چیزها
نیستن. اینها طیف فرکانسیشون فرق میکنه. یعنی طیف فرکانسی که چاکرای قلب ما درک میکنه هیچ ربطی به این موجودات نداره، بلکه صرفاً ربط به موجودات روحی داره که هم فرکانس با روح خود ماست و ما میتونیم اونها رو حس کنیم و درک کنیم. نکات بسیار جالبی تو این مفاهیم گفته شده وجود داره. من میخوام همراه این که این تمرین بعدی رو انجام میدید روی این مدیتیشن کنید، خودتون فکر کنید، خودتون تأمل کنید و به بیداری برسید، به آگاهی برسید. همونطور که قبلا گفتم ما 5 کالبد داریم. 2 تا از کالبد هامون، یکیش کالبد پرانیکه و یکیش کالبد روانی. در کالبد پرانیک ما پرانای کیهانی، پرانای اعظم، پرانای بزرگ به 10 تا پرانای جزئی تقسیم میشه که اون 10 تا پرانای جزئی 5 تاش مهمتر هستن. پرانای سینه که بهش همون پرانای اصلی گفته میشه، پرانای شکم که بهش سامانا گفته میشه، پرانای پایین که از ناف به پایینه پرانای تخلیه بهش گفته میشه. این پراناست، این سامانا، اون آپانا. و پرانای سر داریم که اوداناست و پرانای دست و پا داریم که بهش میگن ویانا. یوگی هایی که به سلامت کامل جسمی و روحی میرسن جهت اصلی این پراناها رو توی وجودشون، توی بدنشون اصلاح میکنن. در این تمرین ما هنگام تنفس میایم در جهت حرکت پرانا در بدنمون در 2 حالت تمرکز میکنیم، یک حالت دم و یک حالت بازدم. در یک حالت راحت تمرکزی بشینید، ترجیحاً حالتهای استاندارد یوگا، سید آسانا یا سید یونی آسانا. در اون حالت بشینید تا بدنتون مغناطیسی بشه، ستون فقراتتون مغناطیسی باشه. نتونستید در هر حالت دیگه هم میتونید این رو اجرا کنید، ولی ترجیحاً کمرتون صاف باشه. یعنی صاف باشه تا ریه‌هاتون بتونن خوب کار کنن. هنگامی که عمل دم رو انجام میدید، پرانا به صورت واقعی انرژی رو از ناف آزاد میکنه و این انرژی به سمت بالا حرکت میکنه هنگام عمل دم. پس هنگامی که عمل دم رو انجام میدید، پرانا از ناف شما حرکت میکنه و به سمت بالا میره تا چاکرای گلو میرسه. هنگام عمل دم پرانا از ناف میاد تا چاکرای گلو و خودش ادامه مسیر میده، پرانای سر رو هم تامین میکنه. و در هنگام بازدم جهت عوض میشه، پرانا از گلو حرکت میکنه به ناف میرسه. یعنی هنگامی که عمل دم رو انجام میدید و بازدم از گلو تا ناف پرانا حرکت میکنه. این تمرین رو برای 2 هفته آینده تمام وقت انجام بدید. این فوق‌العاده است. هم سلامتی بدن شما رو تأمین میکنه، هم حالت تنفس شما رو اصلاح میکنه و هم شما رو با اطلاعات حامل پرانا آشنا میکنه. اطلاعاتی که همراه این تنفس وارد شما میشه، وارد وجود شما میشه. این هوایی که تنفس میکنید مملو از انرژی‌های نوری، انرژی‌های صوتی و انرژی‌هایی هستن که ما نمیشناسیم در حال حاضر، ولی هنگامی که وارد وجود شما میشن این اطلاعات رو به چاکرای قلب شما منتقل میکنن. در هنگامی که این تمرین رو انجام میدید در حالت مدیتیشن قرار داشته باشید. ببینید چه دریافت هایی میکنید. اینها آگاهی هایی هست که انرژی تنفسی وارد وجود شما میکنن. پس روی این تمرین خوب کار کنید. این تمرین ادامه داره، ادامه شما در جلسه آینده میگم. تمرین بسیار جالبیه، باعث میشه شما رو برای امر انرژی درمانی آماده کنه. یعنی به راحتی با همین تمرین میتونید پرانا رو تو وجودتون هدایت کنید. سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر،
آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.